به نام خداوند لوح و قلم، حقیقت نگار وجود و عدم، خدایی که داننده رازهاست، نخستین سرآغاز آغاز هاست. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تقدیم میکنم خدمت یکایک شما دوستان همیشگی. امیدوار هستم که سر حال پر انرژی و خندان آمده باشین و یک بار دیگه با ما همراه باشین ان شاء الله. به نام خالق تمام زیبایی‌ها، سلام و صدها سلام و هزارها سلام و تمام دوستای عزیزم، چه پسرای خوب و چه دخترای نازنین. امیدوار هستم که مثل همیشه پر انرژی و صحتمند باشید ان شاء الله. و دوستای نازنینم، خوشحال هستیم که باز هم در یکی از روزهای خوب خداوند با هم دیگه هستیم. اما یادتون باشه که ما مثل همیشه خواهان عزیز هستیم که تو دقایق آخر برنامه همراهی کنیم ما رو. بله، گفتیم دقایق آخر برنامه و همچنین رو باید بگیم که کم کم به آخرای هفته هم نزدیک میشیم. همون قسمی که دوستای عزیز ما میفهمن امروز روز چهارشنبه هست و یک روز دو روزی مانده به آخر هفته دیگه. تقریبا کم کم به آخرای هفته رسیدیم. بله. و روز چهارشنبه ما چی داریم؟ بسیار خوب، رسیدیم به یکی روز چهارشنبه. چی داریم دوستای نازنینم؟ امروز هم میخوایم به یکی از ولایت‌های افغانستان، کشور عزیز ما، سفر بکنیم و یک چکری بزنیم ببینیم که این ولایت چه رقم ولایتی هست. آیا مثلا مناسب مسافرت هست؟ بله. مناسب سفر کردن هست؟ آبادات تاریخیش چه رقم، فرهنگش و همچنین که زراعتش و هر چیز دیگه که نیاز است ما در موردش بدانیم. امروز میخوایم به این ولایت سفر بکنیم و یک چکری هم بزنیم. بله، گفتیم که آیتم یک سفر یک چکر داریم امروز. تا حالا ما در مورد ولایت‌های خیلی زیادی از کشور از ما افغانستان صحبت کردیم. غیر بگیم که بر دوستای ما یک کمک میشن. وقتی که میخواین جای سفر برن یا جای چکر برن، میتونن که از برنامه‌های قبلی ما که براشون معلومات دادیم در مورد ولایت‌ها استفاده بکنن و یکی از بهترین ولایت‌ها رو انتخاب بکنن. بله، اما یادتان نره که امروز کاردستی هم داریم دوستای نازنینم. پس تو آیتم آخر انشاءالله با هم دیگه یک کاردستی دیگه هم میسازیم و میخوایم که اینا در یاد ما بماند، چون در وقتایی که بیکار هستیم این کاردستی ها رو پیش خود ما با دیگر رو بسازیم. بله، پس فاطمه جان با دوستای ما شروع کنیم معلومات دادن در مورد ولایت زیبا و تاریخی را. بله، غزل جان خودت گفتی یک ولایت تاریخی. بله. پس یکی از نکته های جالب درباره این ولایتی که امروز میخوایم معلومات جمع بکنیم این هست که یک ولایت قدیمی و تاریخی و همچنین که کهن هست. اما چه ولایتی هست؟ ولایت کندوز یا ولایت قندوز. بله، که بعضی از ما او را ولایت کندوز میشنویم یا میتونیم بگیم ولایت قندوز هم یاد میشه. پس با ما باشید. بله، پس شروع میکنیم به اینکه در مورد این ولایت زیبا و تاریخی به همه دوستای ما معلومات بدیم. بفرمایید. میگیم که ولایت در شمال شرق افغانستان واقع است. یعنی بله دیگه، یعنی در شمال شرق افغانستان موقعیت داره و این ولایت دوره‌های مختلف که گفتیم بسیار تاریخی است. پس بسیار سال هم از عمر این ولایت میگذره که در دوران قدیم به نام‌های مثل آپاسکا، کهندش و کندوز را هم داشته. بله، و همچنین یک نکته دیگه یا یک خوبی این ولایت، یعنی ولایت کندوز یا قندوز اگر بگویم، به خاطر از اینکه در روی نقشه اگر دقت بکنیم در جایی که ولایت هست یا وجود دارد، به خاطر همین موقعیت بسیار خوبی که داره، پادشاهان یعنی در گذشته پادشاهان آن را به عنوان پایگاه مهم نظامی خود قرار میدادند. بله، و یک گپ دیگه که در مورد ولایت زیبا بگیم این است که داره زمین‌های حاصلخیز میباشه. دو دریای بزرگ داره، یک میدان هوایی و یک بندر تجارتی به نام شیرخان بندر هم داره. دقیقاً. اما دوستان نازنینم، درباره واژه یا کلمه کندوز اگر براتون بگیم، در زبان ازبکی به معنای روس هست، اما در زبان دری اگر ما بخوایم بررسی بکنیم به نام یا به معنی قلعه کهنه نامیده شده. بله، پس سعی کنیم فاطمه جان حتی نام قدیمیش هم که بوده یا معنیش هم یک رقمی به تاریخ ما برمیگرده که بسیار یک ولایت کهنه و قدیمی میباشه. دقیقاً. و همچنین که نفوسش اگر ما بگیم، نفوس ولایت کندوز یا قندوز بیشتر از 1,000,000 نفر تخمین زده شده. بله، و این ولایت در حدود 337 کیلومتری ولایت کابل موقعیت داره. بله، و دوستان نازنینم درباره آب و هوای کندوز زمانی که بررسی کردن فهمیدن که ولایت کندوز در بهار آب و هوای گوارا و بسیار خوبی داره. به خاطر از اینکه مثلا تفریح یا مسافرت خوب است. اما در فصل تابستان متاسفانه گرمایی شدیدی داره و همچنین در زمستان هم سرمایش بسیار خشک است. بله، پس با این وجود که گفتیم در تابستان بسیار گرم است، پس میفهمیم که جنگلات بسیار زیادی هم داره. بله. حالا بیایم طرف ولسوالی های ولایت کندوز یا قندوز. بله،
بله، که در اول بگویم مرکز ولایت کندوز خود شهر کندوز می باشد، اما در کل 6 ولسوالی داره که از جمله اگر نام ببریم امام صاحب، دشت ارچی، قلعه زال، چهاردره، علی‌آباد و خان‌آباد که جزء ولسوالی های ولایت کندوز یا قندوز می باشد. بله و باشنده های ولایت قندوز یا کندوز هم مردم محترم یا اقوام محترم تاجک، پشتون، ازبک، هزاره، ایماق، بلوچ، ترکمن و کوچیا تشکیل میدن. بله و دوستان نازنین، یک نکته که درباره باشندگان این ولایت به دست ما رسیده و جالب هست این هست که این ولایت هندو و سیک هم درش زندگی میکنن و از همین لحاظ است که شاید بسیار از ما شنیده باشیم که ولایت کندوز یا قندوز به نام افغانستان کوچک یاد میکنن و دلیلش هم همین هست که بعضی از هندوها و سیک‌ها هم در این ولایت زندگی میکنن. بله و حالا بیایم طرف آب بندهای ولایت قندوز یا ولایت کندوز. میگیم که در کندوز 5 بند بزرگ بر منبع آب وجود داره که مردم از اونها به هر کار روزمره آبشان استفاده میکنن. ولی در صورتی که سیلاب ها آمده بیشتری بند آب ها خراب شده و از جمله 5 بند بزرگ اگر ما نام ببریم خان‌آباد، بند نهر نقی، بند ایرگنگ و بند شاهروان ارچی و بند آب مولا کریم بوده هست. بله که بسیار تلاش هم بر بازسازی بندها دوباره صورت گرفته. بله انشاءالله کمش آمدیم تا که رسیدیم به کلتور یا فرهنگ مردم ولایت قندوز یا کندوز. بله درباره فرهنگ ولایت کندوز یا قندوز اگر بگوییم حدود 60 نهاد مدنی، انجمن‌ها و گروه‌های ادبی وجود داره و این عدد 60 میتونه زیاد باشه، نهادهای مدنی و همچنین که انجمن‌ها زمانی که وجود داره. پس در این صورت میتونه توجه صورت گرفته در زمینه فرهنگ و کلتور در ولایت کندوز. بله هم قسمی که فاطمه جان تو بر دوستای ما گفتی بسیار در این ولایت توجه زیاد و خاصی صورت گرفته روی فرهنگش، روی مکتب‌هایشان، روی درسشان، روی تدریسشان که حتی کورس‌های زیادی مثل خطاطی، سوادآموزی حتی برای زن‌ها، کورس‌های انگلیسی هم در ولایت وجود داره. بله و همچنین که در سال‌های اخیر هم کورس‌های انگلیسی هم اونجا فعال شدن. انشاءالله که همیشه موفق باشن و کورس‌های زیادی فعال باشه تا کسایی که علاقه دارن به قسمت فرهنگ و کلتور فعالیت کنن در اونجا بتونن به راحتی فعالیت خود انجام بدن. انشاءالله. آمدیم طرف موزیم ولایت قندوز یا ولایت کندوز. میگیم که ولایت قندوز یا ولایت کندوز هم قسمی که قبلا گفتیم بسیار تاریخی است ولی تا حال جایی برای نگهداری و وسایل نداره، یعنی میتونیم بگیم موزیم نداره و هر چیزی که از اونجا پیدا میشه ثبت میشه به موزیم کابل آورده میشه. بله و دوستان نازنین، همونطور که در اول ذکر کردیم و باز هم یک تکرار دیگه بکنیم، گفتیم ولایت کندوز یا قندوز یک ولایت تاریخی قدیمی کهن می باشد، با وجودی که حتی در دوره‌های مختلف یعنی در سالهای گذشته یک بار خراب شده بوده و باز هم در قرن 7 هجری دوباره بازسازی شده. بله گفتیم که تاریخی است، پس بیاین نام بعضی از ساحات تاریخیش با هم دیگه بگیم که دوستای ما هم بفهمن. میگیم که در کل 19 ساحت تاریخی در کندوز ثبت شده، شامل بالای سار کوچک و بزرگ، تپه 40 دختران، مسجد حاجی شهید، مسجد ساقیبای، زیارت خواجه مشهد و خیلی زیارت ها و میتونیم بگیم ساحای تاریخی دیگه. بله پس غزل جون این 19 ساحه تاریخی رو باید در ذهن ما داشته باشیم. که مثلا شاید یک روزی به این فکر بیفتیم که در فصل بهار که گفتیم واقعا آب و هوای گواره و خوبی داره یک سفری بکنیم به ولایت کندوز یا قندوز. پس این ساحه ها رو در ذهن ما داشته باشیم. بله پس سوالی که در مورد ولایت قندوز یا ولایت کندوز بر دوستای ما معلومات دادیم شاید به نظرشون یکی از ولایت‌های خوبی برای سفر کردن باشه، چون یکی از ولایت‌های تاریخی کشور ما به حساب میآید. بله بریم طرف افراد مشهوری که در ولایت کندوز فعالیت کردن که از جمله اگر نام ببریم غلام سرور ناشرخان، وکیل عبدالرسول شیرخان که بندر تجارتی هم به نام ایشان مسما گرده و ارز بیگی و سالم بختیار و یک سری افراد مشهور دیگه که البته یک چند تاشو به عنوان نمونه برای شما نام بردیم. بله که هر کدوم اینا شخصیت‌های واقعا برجسته بودن که هم نامآور کشورشون بودن و هم نامآور ولایتشون. بله دقیقاً. و دوستان نازنین رسیدیم به قسمت رسانه ها که در ولایت کندوز مثل ولایت های دیگه در قسمت رسانه ها فعالیت های صورت گرفته و همچنین که توجه هم زیاد بوده. بله که حدوداً بیش از 30 تا میتونیم بگیم که چه اونا رسانه های صوتی باشن، چه تصویری باشن، چه چاپی باشن در ولایت کندوز یا قندوز
موقعیت داره و وجود داره. بله، که حتی اگر ما بخوایم سالش بگوییم، اولین نشریه‌ای که اونجا شروع به فعالیت کرده یا آغاز به نشرات کرده 1352 بوده که اگر حساب کنیم 47 سال پیش بوده و همچنین که به نام هفته‌نامه اسپینزر بوده هست. بله، و همون قسمی که فاطمه جان گفت و اولینش بوده. بعد از هفته‌نامه اسپینزر هفته‌نامه‌های مثل کندوز، آینده، المهدی و همچنین هفته‌نامه‌های خیلی زیادی دیگه هم در ولایت چاپ شده و به نشر رسیده. بله دقیقاً. انشاءالله کسایی که علاقه در این بخش دارن و یعنی در بخش رسانه‌ها انشاءالله بتونن که پیشرفت که میخوان بکنن. انشاءالله. فاطمه جان ما تا حالا گفتیم که درس‌های زیادی پیشرفت کرده باعثی که یکی از ولایت‌های تاریخی کشور ما به حساب میاد. بله. خب ولی بیایم در مورد معارفش بر دوستای ما معلومات بدیم که بفهمن در اون قسمت معارف هم بسیار پیشرفت زیادی کرده. بله، که در کل اگر مکاتبی که در ولایت کندوز یا قندوز موقعیت داره عددش بگوییم 470 مکتب وجود داره که در کل 310,000 شاگرد در این مکاتبی که بر شما گفتیم در اونجا درس میخوانن. بله، و کندوز داره چند پنتون خصوصی و پنتون دولتی و 6 دارالمعلمین هم می باشه. بله، و مدرسه عالی دینی تخارستان، انستیتوت تربیه معلم و لیسه شیرخان از جمله مکاتب قدیمی و تاریخی ولایت کندوز محسوب میشن. بله، که البته شاگردهای بسیار خوبی هم این ولایت داره. بله، این بوده از معارف ولایت کندوز. ولی حالا بریم طرف از اینکه صنایع دستی ولایت کندوز چگونه بوده یا اینکه صنعتشان چگونه هست و چه کارهای دیگه انجام میده. بله، گفتیم که طرف صنعتش، پس بیایم ببینیم که چیزایی که مردم این ولایت میسازن، مردم ولایت قندوز یا کندوز چه چیزایی میباشه. میگیم که مردم این ولایت در پهلوی کلولی، پوستیندوزی، مسگری، زرگری، پشمینه بافی، خامک‌دوزی از صنایع دستی بیشتری هم استفاده میکنن که بیشتر همین مردم مصروف درست کردن صنایع دستی برای ولایت میباشه. بله، و همچنان در پهلوی ازی که اینا رو میسازن مشغول ساختن بود، ظروف گلی، دستمال کاغذی و تولید برنج هستن و یک سری فابریک‌های آهن، سمنت، یخ‌سازی و تولید کود کیمیایی و تولید آرد هم وجود داره. بله، و بغیر از چیزایی که در کل بگیم مردم این ولایت درست میکنه، چیزای خیلی خاصی هم هست که زنای ولایت درست میکنه که نه تنها به حد همین ولایت بلکه به حد کشورها هم صادر میشه. بله، اگر اینا رو بخوایم نام ببریم مثلا گلیم، دستکش، جاکت، بله. لیفت، دستمال، چادر، لباس، شال سر، کلاه، پیراهن‌های مردانه و زنانه که همینطور که غزل جان برام گفت توسط زنان بافته میشد. بله، پس از همین یک تشکری بکنیم از تمام زنانی که در ولایت قندوز یا کندوز کار میکنن و صنایع دستی بسیار عالی را به تمام کشور صادر میکنن. بله، و براشون یک خدا قوت هم میگیم. و همچنین که غزل جان حالا که درباره صنایع دستی گپ میزنیم باید یکی از صنایع مشهورشان هم نام ببریم. بله. از ولایت کندوز که همین پوستین دوزی هست که از پوست‌های مواشی و حیوانات دیگر که دارای پشم ثابت هستن از اونها دوخته میشه و همچنین که این لباس به خاطر که گرم هست بیشتر در فصل زمستان استفاده میشه. بله، پس مردمی که در ولایت قندوز یا کندوز زندگی میکنن اصلا از زمستان ترس ندارن چون بسیار لباسای گرمی براشون درست میشه. ولی غزل جان یه خوشخبری که حتی این پوستین دوزی که گفتیم واقعا هم جزو صنایع مشهورشون هست، بر علاوه از اینکه خودشون استفاده میکنن در بیشتر از ولایت‌های دیگه و حتی کشورهای دیگه اونجا صادر میشه، یعنی ما هم میتونیم استفاده کنیم. بله فاطمه جان، وقت ما کم مانده، پس همین زراعت و ورزشی را که مانده بر دوستای ما کمی سریع‌تر توضیح میدیم. بسیار خوب. در قسمت زراعت اگر بر دوستان بگویم که یک سری جنگلات و انبوهی که وجود داره از جمله پسته، بادام، خربوزه، به خصوص خربوزه امام صاحب یا مشهور به قندک هم که هست که میتونه شهرت زیادی داشته باشه. بله، و اساسی ترین و عمده ترین همین میتونیم بگیم از زراعت. بله، از محصولات زراعتیشان که در ولایت قندوز یا کندوز هست بیشتر مردم از همین راه زراعت پول زندگیشون را به دست میارن. بله، و همچنان گندم و برنج کندوز شهرت زیادی داره، بیشتر رو کسایی میفهمن که واقعا این چیزا براشون اهمیت داشته. بله، و در آخر رسیدیم دوباره به ورزش‌های ولایت. بله، ورزشی که دوستای نازنینم یا بازی یا مسابقه که بگم واقعا در بیشتر ولایت یا در کل بگم در افغانستان در همه ولایت‌ها رواج داره، همین بزکشی است که بزکشی در کندوز هم میتونه از گذشته رواج داشته باشه. بله، و بازی‌های دیگه که از قدیم در ولایت قندوز یا کندوز مانده توپ دنده است، کشتی، سنگ اندازی، توپ زدن است. ولی بغیر از این بازی‌هایی که در حال هست یعنی در دوره هست در ولایت هم وجود داره. بله، و در کل در ولایت کندوز یا قندوز 18 فدراسیون ورزشی وجود داره که بازی‌های مثلا معاصر از جمله والیبال، فوتبال، پینگ پونگ یا بسکتبال و همچنین که کرکت و تکواندو هم وجود داره در این ولایت. بله، پس این ولایت بسیار یک جای تاریخی خوبی هست برای بعضی از دوستای ما که میخواین سفر بکنن
و به غیر از اینکه اونجا چکر بزنن بخواین که از جاهای تاریخی افغانستان هم دیدن بکنن. دقیقاً. و این بود از معلومات خلاصه، بگوییم باز هم خلاصه ای که درباره ولایت کندوز یا قندوز جمع کردیم. انشاءالله که بتونیم در مثلا سالهای آینده یا حتی درباره معلومات عمومی خودی را جای بدیم. بله و تشکر میکنیم از تمام دوستای عزیز ما که تا این دقیقه بیننده برنامه خودشان بودن ولی از یادشان نره بعد از کارتون زیبای با آیتم کارد زیبا ما همراه باشن.